مادر، تو شعری بهترینی من، تو عطری آسمینی من. السلام علیکم بیننده عزیزی ما. درود میگویم به هر یکی آن نفرانی که ما را از تمام روی دنیا میبینند. برای شما بیننده ها امروز باز یک روزی خرسندی را میخواهیم پیشکش کنیم. امروز ما آمدیم به خانواده ارگش بابا، به خانواده عثمان آمک. امروز زادروزی مادر مهربان زمیرا خاله است که امروز جشن زادروز دارند. از نام فرزندانشان، از نام جگربندان و نزدیکان تبریک میگویم و البته امروز پر از سورپرایز هاست. با ما باشید. کنی رفتیم. السلام علیکم مادران عزیز، السلام علیکم. امروز عثمان آمک خیلی که در خاندانتان روزی خرسندی بوده است. فهمیده از نام فرزندان تبریکگویی آمده. البته خاله جان عزیز، خاله جان خاکسار و مهنت دوست، مادر مهربان را من هم شما شنیدان استراحت کنیدان به حضور شنیدان. البته مادری عزیز را تبریک میگوییم. زنبیل خاله کجا رفتن؟ عثمان آمک به شما بیان، شما قوت دل شده استید، صاحبی این بعضم شما هم هستید استیدیان شما. امروز روزی خرسندی در این خاندان، فریشته خاندان، مادری مهربان، علاقه آنا جان عزیز، آنا جان چندین نبره های شیرین. امروز شما تبریک کنی آمدیم. زنبیل خاله امروز زادروزتان مبارک. من شب، دیروز، امروز همراهی، البته در مسافرت در دور کار میکنند، همراهی اسلام اکرم صحبت شدیم. همراهی حاضر اسماعیل جان، دختران، کلین پاشا، آنها گفتند که برای ما انسانی از همه نزدیکترین مادر جان عزیزم امروز زادروز دارند. در دل چی نیت دارند جامعه عمل پیشه. میخواهیم که پدرم که عمری دراز بینم. هر بار که صبح سحر میخیزم میبینم که در سر پدر مادر دارم. خدا با شکر هستند، من از هیچ کس کم نیستم. لیکن این وقت بود است، این تقدیر بود است خیلی که هر بار از آن رویهای پر از نورشان نگرم، اگر از چه علاقه دمی پیری آهسته آهسته با آن رویهایشان سفیدی دویده است. با آن رویهای پر از نورشان علاقه آن دمی پیری آمده ایستاده است. میخواهم که پیری به دولت گردم. از پشت ما فقط ساخت و سلامتی، عمری دراز نصیب گرداند. دولت پیری را هم جای بیند. پدرم که دویشان البته امروز شما را بار دیگر با امروز زادروزتان تبریک میگویم از نام فرزندان. البته فرزندان فرمودند که ما که هم ما صاحبی کسب و کار، صاحبی اسپسی زندگی هستیم، میخواهیم که دیگر کار نکنند. فقط از پشت ما حضور و حلاوت دیده صحت سلامت شده گردند. لیکن هر دویشان هم فقط کار میکنند، اسپس زندگی هستند. نمیخواهند که با ما مشکلی بیاید، با ما وزمینی غلطند. فقط مهنت میکنند، مهنتی حلال، مهنتی سیاه کرده ما را با وای رساندند. از هیچ کس کم نکردند، از همه زیاده کرده ما را با وای رساندند. رحمت برای هر دویشان. دویشان را دوست میداریم، تاج سرمان هستند. برای مادری مهربانم، برای زنی عاقله خاندانمان، فریشته خاندان ما رسانید که ارزد به هر دو دنیا یک حرفی نامی مادر. بعدی خدا و قرآن باشد مقامی مادر. گر شاه و وزیرم، سلطان یا امیرم، دنیا به دست گیرم هستم غلامی مادر. مادر مرا بیزاده است، آغوشی مهر کشاده است، شیری سفید داده است، خوش است نامی مادر. صرفی حیاتی من شد، صرفی نشاطی من شد، صرفی نجاتی من شد هر صبح و شام مادر. صدها عروس دلبند، صدها نکوی فرزند، هم قدر هیچ نبود بر یک پیامی مادر. چخیلی که فرزندان برای ما تاکید کردند در سر ما بابا جانهای عزیزمان من صحت سلامت ساق سلامت گشتند، دعاگوی ما هستند. مانند ارحمان بابا جانهایمان عمری دراز نصیبشان گرداند. فقط هیچ وقت چشمانشان نم نگردد، اشک ریزد، اشک شادی. خاندان ما فقط روزهای خرسندی باشد و
آوازی گریه کودکان برایم. امروز شما را باری دیگر از نام فرزندان، از نام اسلام اکا، اسماعیل جان، از نام زرین آیتی، از نام کلید پادشاهتان، از نام داماد، از نام نبیره های شیرین و البته ملیکه خاندان که یکا و یگانه نبیره شما ایمان آباد و تبریک میگویم. بگذار علمان در توی نکاحیش شمایان را آماده باز تبریک کردن نصیب کند. امروز زاد روزتان مبارک. البته برای شما یک تا دستگل زیبا را تیار کردن، کلید پادشاه دستشان بر در خلصک زنه میسپارند. مبارک باشد. مبارک باشد. البته باز یک فوتوصورت کلام، پورتریت کلام تیار کردن که آن سیر بود. جیانها کشادن بهر شما آن سیر را. البته عکس‌های زیبای عائلوی شمایان بگذار انمی خاندان و انمی مهمانخانه به کشال شود و هر بار در روز خرسندی بینید و برای فرزندها دعا گویید. همیشه دعاگوی فرزندها باشید. حاضر باشد مهمانانی عزیز. پیش از همه مهمانها عثمان احمد خودشان یک کم تبریک میکنند. خشره کردن چارقدار شعرهای عاشقانه که میخوانند. بهر امروز خاله جانی عزیز مرحبا. Assalomu alaykum. Muxtor jon. Hammaton badarbey non omadegilkum va xushomade. Imroz zodruzi anani xonadonda vaqti safed orzumandan hamma umrash davo shavad. همجایه دمی پیری به دولتی پیری دیده گشتن نصیب کند. حاضر از نام خودشان، از نام اسلام اکا، اسماعیل جان تبریک میکنند. خدا خواهد تا در آمدن گفتن که ارشبا من قریب همسید حسین من تیار. خودشان برای یک تا کلینی چک خان یابن یا که یک داملان برای کلینی چک خان یابن. همین سال تا ماهی سپتامبر اکتبر توی سر کردن گیرن. من ارشبا تیار. خدا خواهد گفتن اسماعیل جان از شرکت تبریک میکنند. مرحبا. Assalomu alaykum. Xush omada hammaton. Tabrik میکنم. جلوی سبادله. من وقتی موقع سلام کردم. حاضر تبریک نمیکرد. علاقه توی این سوگا میمونده. امروز برای باز فرزندها هستند. از نام خودشان، از نام داماد زرین آیتی تبریک میکنند. مرحبا. هم یک اتاق خوش آمده و این درگاه این 100 سالش. رحمت. مرحمت کلید پادشاه. همه فرزندها هر کجا از پسی کار میروند. کلید پادشاه همیشه در خدمت پدر مادر هستند. تبریک میکنند. مرحبت. السلام علیکم. خوش آمده مهمانای عزیز. صد تبریک میکنم. اما وقت سلامت کرده. من اسلام تبریک میکنم. آماده نستم. چی داره من یاد کتم برده. رحمت. سلامت باشم. البته این خانواده فرشته و علمی خانواده دعاگوی هایشان بابا جانهای موی سفید، بابا جانهای نورانی در این بزم ما اشتراک دارند. آنها یک تا تبریک میکنند. حسین بابا مرحمت. امروزه شیشتی ماه شاهنشناس دختری ما بودای ساعت بدرون روزی نیست کتی کوی تماشا کتی زمان ما تین شود فقط یوشا اونی کنن اوچی کنن چی نیت دارد نیت شما رسد. رحمت. ارگش بابا مرحمت. Assalamu alaikum. Ali. Yoşo. Assalamu alaikum. Devlet. Yoşo. Ben imruz. Ben konudan imam. Ben kerunamam. Ruze tavallud şah. 60 kesin. Hammayı götür. İmruz kerun na. Khuna baş şükür.
از آن وقتش کن این فرزندان آینده مهانت داند که آینده مهان همه وقت پیش قدم است خیلی روی تولد کلمونم من مبارک بازی میکنم و هر شود روز تولدش رحمت سلامت باشند. از نام خداها تبریک میکنم مادر عروس زرین آیتی مرحمت. سلام علیکم مهمانان محترم. امروز زمیره جانم روزی تولد شما و این کس عمری دراز رزق فراز میطلبد. از زمیره جان صد رحمت جان خواهرکم دلی جان خواهرکم گفتم را در اینجا پیشکی دوران شده شده خواهرکم شروع که تبریک میکنن آن زیر مرحمت. السلام علیکم مهمونان. هم یکاتون خوش آمده. زمیرویتیم کدی پاچم خوشه پیر شوم و وقتی بچه شما ساخت سلامت شوم با چی میگم هم وقت در سرپوشن هم خیلی شوم روزای نوزم هم وقت دیگه. السلام علیکم مهمانان عزیز. من امروز خوش آمدیتم به درگاه خواهر من 47 فکر 48 به در آمدم. از نام اولا با از نام خودم از نام اهل عائله‌ام خواهرم را با این روز زادروزش تبریک می نمایم. اولین بار با اینا عمری دراز رزق فراز آرزو ماندم. همه وقت روزی گنداشم من همین روزی خورسندی شده گذرد. با خواهرم عمر دراز رزق فراز آرزو ماندم. خدا گله. السلام علیکم مهمونان عزیز. خوش آمده من در خانه این خدای من میخواهم که همه وقت از لباشون تبسم کندن نکند. همه وقت من روزی میوره و پسرهای دیده خوشا پیر شوند. یک جای شیرینی تیار کرده ایم. حاضر خطا کردن خواهرشان که 47 ساله گفتن 17 ساله قریب پر کردن 18 ساله شدن. البته کلید پاشا که این را تشکیل کردن خودشان صبحی سحر باز تیاری دیده ایستادن حاضر شیر اشکتی تیار کردن. البته تبریک میگن از نام تمامی دادر و برادرانشان مرحمت. سلام علیکم مهمانان عزیز خوش آمده. آیتما همه وقتی ما به ساخت شوانو همه وقت ما نرفته خبر کنم داروخم انای تو تبریک میکنم شما. هر روزی بچه کم اینجا با آیتما میناییم هیچ نشوم. وقتی که ما به ساخت سلامتگه کردم وقتی که بچه کشم وقت همه وقت خستم شده کردم کرده شمهاش خاموش کرده بعد از آن میبریم. عثمان آمد مرحمت. زمیر خانه مرحمت. فرزندها کلید پاشا اسماعیل مرحمت. بیا نزدیکتر گیران ایتینام ها رو. Happy birthday to you.
مبارک باشد زاد روز مبارک Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. البته بریزه بس میزه برای مبارکباد میگیم مبارک باشد برای بابا جان ها خیلی باشد تارت رو یک چیز بگیرم من دوره واسطه کردم شروع کردم میرقصیم امروز روزی خورسندی است روزی زاد روز است
اگر از غشت طلا قصر سازی و یا مال جهان یابی به بازی، براکت ای فرزند هرگز نیابی اگر مادر نباشد از تو راضی. امروز بیننده های عزیزی ما در این خانوادان
عثمانمک مهمان شدیم، در خانواده ارگاش بابا مهمان شدیم. البته مادر عزیزی خاندان، مادر فرزندان، بانوی مهربان خاندان را تبریک کردیم. آن لحظه های خرسندی را پیشکش شما کردیم. مانند هر روز و هر وقت با ما باشید. با شبکه شهنان خود را احتیاط کنید، صحتمند و سربلند باشید. ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ سخنهای تو در گوشم، همه مهری تو در یادم. سخنهای تو در گوشم، همه مهری تو در یادم. کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه؟ کی به مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ این شب آمدی خوابم سرم رو سیله کردی. تو این شب آمدی خوابم سرم رو سیله کردی. زیدی داری تو من شدم تو باور میکنی یا نه؟ زیدی داری تو من شدم تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ بگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه؟ ای مادری زارم تو باور میکنی یا نه؟ تو باور میکنی یا نه؟ جشنی زاد روز شما، در زندگی خوب و خوشترین روز شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان،
شادند از آن که روزی فیروزی شما. دوستان شما جمع شده در پهلویتان، شادند از آن که روزی فیروزی شما. شادند از آن که روزی فیروزی شما. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک. دل شادم از غم همه آزادم، مایان همه دل شادم از غم همه آزادم. تبریک شما گویم از بزم و طرب شادم، تبریک شما گویم از بزم و طرب شادیم. زاد روز برایتان مبارک مبارک، شادی همه جهان مبارک مبارک. عالم همه در نظر چه زیباست چه زیباست، این روزی نگویتان مبارک مبارک.